بسم الله الرحمن الرحیم. دکتر بابری باز هم حاضر است که در سلسله کیس پریزنتیشن ها کیس نمبر 509 که عبارت سب کلینیکال هایپرتایرویدیزم می باشه خدمت خواهران و برادران عزیز خود در داخل افغانستان از طریق وبسایت فیسبوک و یوتیوب داکترز فار افغانستان تقدیم می نمایم. امیدوار هستم که این کیس دلچسب مورد استفاده و قبولشان قرار گیرد. طبق معمول یک سلسله اسلاید ها از وبسایت های آزاد استفاده شده به غرض تشویق بلند بردن سویه تعلیمی و همچنان آشنایی دکتران در داخل افغانستان به استانداردهای جهانی می باشه. از وبسایت هایی که امرای ما همکاری می کنند اظهار امتنان و تشکر می کنیم. سبب مراجعه مریض عسرت های تنفسی و عدم حالت شعوری تشکیل میده. تاریخچه مریض برای ما حکایه میکنه که یک مریض 66 ساله می باشه سابقه هایپرتنشن می داشته باشه. مریض از 4 تا 5 روز به این طرف از عسرت‌های تنفسی شاکی می باشه. قرار حکایه خانم مریض اخیراً عسرت‌های تنفسی مریض شدید شده می باشه. به EMS یا Emergency Medical Service تلفن میکنند. موقعی که EMS به محل حادثه میرسه مریض به یک حالت غیر شعوری یافت میشه. البته تنفس مریض اگونال می باشه. اکسیژن سچوریشن توسط پلس اکسیمتری در حدود 89% می باشه. امرجنسی مدیکال سرویس به مریض 100% اکسیژن و همچنان نایتروگلیسرین میته. مریض وضع خود بهتر احساس می کنه. در این وقت مریض یک حالت عرق آلود می داشته باشه. همچنان سابقه ارتوپنیا را حکایه می کنه. البته مریض از دردهای صدری، تو، لرزه و سرفه حکایه نمی کنه. در قسمت ریویو اف سیستم به استثنای نقاطی که قبلا خدمت شما عرض کردم کدام نقطه مثبت دیگر نزد مریض دیده نمیشه. در قسمت هیستوری مریض پاست مدیکال هیستوری، سرجیکال هیستوری، فامیلی هیستوری انریمارکبل می باشه. در قسمت سوشال هیستوری مریض از مشروبات الکلی به صورت سوشال استفاده میکنه. 50 پک ایر سیگرت کش می باشه. از دراگ استفاده نمیکنه. از نقطه نظر فیزیکال اگزامینیشن یک شخص نسبتا مسن می باشه. در مایلد ریسپیراتوری دیسترس قرار می داشته باشه. Emergency Medical Service وایتال ساین مریض تاکیکاردیا، هایپرتنشن، تاکیپنیا و اکسیژن سچوریشن 88% نشان میده. البته وقتی که مریض به امرجنسی رو میرسه در وایتال ساین حرکات قلبی مریض تا یک اندازه پایین تر میشه، فشار خون مریض زیر کنترل گرفته میشه، هنوز هم تاکیکاردیا و تاکیپنیا می داشته باشه. همراه با نن ریبریدینگ ماسک اکسیژن سچوریشن مریض در این وقت 95% می باشه. نقاط مثبت در فیزیکال اگزامینیشن مریض در مایلد ریسپیراتوری دیسترس قرار داره. همراه نن انویزیو پازیتیو پرشر مکانیکال ونتیلیتر بایپاپ تداوی میشه. البته در قسمت معاینات قلبی مریض یک تاکیکاردیا حرکات قلب مریض 144 در یک دقیقه می باشه. در قسمت شش های مریض بای بازل رولز شنیده میشه. بقیه معاینات فیزیکی در نزد مریض انریمارکبل می باشه. معاینات لابراتوری CBC مریض در حالت نرمال، در BMP مریض های ناینگپ متابولیک اسیدوسیس، اکیوت کدنی انجری و یا کراتین مریض 1.5 بلند می باشه. همچنان شکر خون مریض 271 بلند می باشه. تروپونین مریض مایلی پازیتیو می باشه. ارتریال بلاد گاس مریض امرای بایپاپ 40% FiO2 اسیدیمیا، متابولیک ان رسپیراتوری اسیدوس، های ای گریدین هایپاکسیمیا می داشته باشه. البته چست اکسری مریض کاردیومیگالی و همچنان انکریز واسکولار مارکینگ و کانجشن نشان میده. الکتروکاردیوگرام مریض فلات 2 to 1 می داشته باشه. اسسمنت و پلان دکتر جوان ما تشخیصشان نیو آنست کانجستیو هارت فیلر A flatter with 2 to 1 rule out acute coronary syndrome renal failure acute versus chronic می باشه. پلان دکتر جوان ما مریض در تلمتری یونت بستر میکنن. فلوید ریستریکشن، دیلی ویت، آینوی مریض مانیتور میکنن. همچنان در نزد مریض سیریال تروپونین ایکیجی و ایکوکاردیوگرام توصیه میگرده. البته در نزد مریض هپرین دریپ چالان میشه.
PTPTT مریض مانیتور می کنند. همچنان در نزد مریض اسپرین، استاتین، ایس اینیبیتور، بیتا بلاکر در این وقت استاپ می کنند. همچنان نزد مریض لیسکس توصیه میشه. گلوکوز خون مریض زیر کنترل میگیره و همچنان لیپید پانل ABG BMP مریض دوباره تکرار میشه. کاردیولوژی ایوالویشن در نزد مریض هم گرفته میشه. کاردیولوژی کانسلتیشن گرفته میشه. تشخیص از اونا هم اکیوت کانجستیو هارت فیلر، سکندری تو کاردیاک اریتمیا افلاتر می باشه. البته امی تداویر میگه باید در نزد مریض ادامه بتین. همچنان در نزد مریض آیوی کاردیازم دریپ چالان میشه. لیسکس و ایس اینیبیتور هم در نزد مریض چالان میشه. در قسمت نیو آنست آف افلاتر در نزد مریض انتی کوآگولیشن به شکل هپرین و بعدها به کومدین ایره میخواین تبدیل کنن، مخصوصا اگر در نزد مریض افلاتر دوام کنه. مریض در CCU یونت بستر میکنن. البته آیسته آیسته مریض وضع خود بهتر احساس میکنه. چست اکسری مریض دوباره تکرار میشه. قسمی که شما در اینجا میبینین کانجشن و اودیمایی که قبلا میدیدین به طرف نرمال شدن میره. همچنان الکتروکاردیوگرام در نزد مریض دوباره تکرار میشه. قسمی که شما میبینین 4-to-1 فلاتر نشان میده. فالوآپ مریض در داخل شفاخانه بر شما نشان میتن هنوز هم مریض افلاتر می داشته باشه. البته در نزد مریض کاردیازم از آیوی به شکل اورال تبدیل میشه. همچنان در نزد مریض تروپونین از 0.05 به 2.5 5.4 بلند میره. اکوکاردیوگرام در نزد مریض صورت میگیره. اجکشن فرکشن در حدود 64% می باشه. البته نزد مریض کاردیاک کاتترایزیشن صورت میگیره و در کاردیاک کاتترایزیشن RCA در حدود 50% استناتیک می باشه. توصیه کاردیولوژیست است که باید مدیکال تریتمنت در نزد مریض ادامه پیدا کنه. معاینات بیشتر لابراتوری در نزد مریض برمیگرده. TSH مریض فوق العاده پایین یعنی 0.45 می باشه. البته T3 و T4 در حالت نرمال می باشه. تشخیص سبکلینیکال هایپرتایرویدیسم توسط اندوکرین تیم صورت میگیره. مریض همراه میتیمازول 20 میلی گرم روزانه تداویش شروع میکنن. همچنان کاردیازم در نزد مریض استاپ میشه. متاپرولول چالان میشه. البته یک ماه بعد مریض در کلینیک برمیگرده. هنوز هم افلاتر می داشته باشه و TSH مریض در این وقت 1.11 می باشه. البته به این ببینیم که دکتر جوان درباره سبکلینیکال هایپرتایرویدیسم کدام نقاط برای ما جمع آوری کرده می باشه. سبکلینیکال هایپرتایرویدیسم وقتی گفته میشه که TSH کمتر از 0.5 و فری T3 و T4 در حالت نرمال می باشه. اوورد هایپوتایرویدیسم وقتی گفته میشه که TSH T3 و T4 پایین می باشه. اسباب سبکلینیکال هایپرتایرویدیسم به دو گروه عمده تقسیم میشه. یکی عبارت از اگزوجنس که عبارت از مریضایی می باشند که T4 میگیرن. 25% از این مریضا TSH شان پایین می باشه. دوم عبارت از اندوجنس سبکلینیکال هایپرتایرویدیسم می باشه که در این جمله اتونوموس فانکشنال تایروید ادینوما، مولتی نادولار گوایتر و تایرویدایتس شامل می باشه. از نقطه نظر سریریات مریضای سبکلینیکال هایپرتایرویدیسم باید به خاطر داشته باشین در قسمت استخوان‌ها انکریز بون منرال ابسورپشن یعنی اوستیوپینیا دیده میشه. در قسمت کاردیوواسکولار در نزد از این مریضا ریسک فاکتور برای ایفپ، انجینا، کانجستیو هارت فیلر، پولمونری هایپرتنشن بلند می باشه. از نقطه نظر CNS در نزد از این مریضا دیمنشیا دیده شده میتونه. در قسمت تداوی سبکلینیکال هایپرتایرویدیسم باید خدمت شما عرض کنم مریضای مسن یعنی وقتی که عمرشان بالاتر از 60 ساله باشه، همچنان ریسک فاکتور مثل پست مینوپوزل در نزد مریضا وجود داشته باشه و TSH شان کمتر از 0.5 باشه، در نزد از این مریضا تداوی توصیه شده و همچنان underlying disease باید در نزد مریضا تداوی گرده. البته در غیر از او مریضا را فالوآپ میکنین. TSH مریضا هر 6 ماه باید تکرار شود. اگر TSH مریضا کمتر از 0.1 میشه در او وقت نزد مریضا ایجاب تداوی میکنه.
البته در ختم از این کیس کوتاه و دلچسب از تمام مسلکان در داخل افغانستان که این کیس ها را امرای ما تعقیب میکنن اظهار امتنان و تشکر میکنیم. باید خاطر نشان کنیم که در این کیس ها یک تعداد زیاد نقاط تدریسی و مرواریدهای در قسمت هیستری فیزیکال اگزامینیشن، معاینات لابراتواری، اکسری و تشخیص تفریقی و تداوی مریضا وجود داره که البته با استفاده از این نقاط شما میتونین حیات یک تعداد زیاد مریضای مردم شریف افغانستان نجات بتین. بناهن شریک ساختن این کیس ها بین تمام پروفشنال طبی اجر عظیم داشته و جیبه هر افغان شریف می باشه. البته یک نکته دیگر هم خدمت شما عرض می کنم که ما این کیس ها را در یک مدت بسیار کم به سرعت زیاد می خواهیم ثبت کنیم و همچنان داخل اینترنت بسازیم. بناهن یک سلسله اشتباهات تکنیکی، ترجموی، افادوی و اسپیلینگ در اینجا وجود داره. ما یقین کامل داریم با بزرگواری که دارین این اشتباهات ما را عفو میکنه. همچنان باید خدمت شما عرض کنم برای بهبود این پروگرام تعلیمی و عامل منفعه ما به نظریات، همکاری، پیشنهادات شما ضرورت داریم. لطفاً امرای محترم داکتر سب ناصر اوریا که مسئول و مرتب وبسایت و فیسبوک داکترز فار افغانستان می باشه از طریق ایمیلشان nasseroria@yahoo.com تماس حاصل کنید. تا کیس های بعدی خداوند یار و مددگار شما. السلام علیکم.